مهم این است که کدام پرچم بر جای بماند. فرقی هم نمی کند که این جنگ ها در کجای دنیا رخ دادند، بین وایکینگ ها و انگلوساکسون ها باشد یا میان سپاه ایران و مقدونیه. تفاوتی ندارد. هر جا که باشد این یعنی شکست و این یعنی پیروزی. پرچم به عنوان نشان و هویت یک سرزمین همیشه باید برافراشته بماند. مثل این درفش 4500 ساله که از شهداد کرمان پیدا شد و آن را قدیمی ترین پرچم جهان دانستند. اینجا در دل کویر و گرمای شدید آفتاب کسی فکرش را هم نمی کرد چنین شیء با ارزشی را بیابد، چه برسد به اینکه تمدنی کهن از دل خاک بیرون بیاید. تمدنی که اتفاقی پیدا شد وقتی در سال 1346 هیئتی از سوی مؤسسه جغرافیای دانشگاه تهران به سرپرستی احمد مستوفی مشغول بررسی شرق دشت لوت در استان کرمان بودند و بقایای گورهای باستانی را در منطقه‌ای به نام چالتکاب در نزدیکی شهرک خبیث که امروز شهداد مینامیم یافتند. پس از آن هیئت باستانشناسی به سرپرستی علی حاکمی کاوش‌ها را در گورستان آغاز می‌کند که تا سال 1355 به طول می‌انجامد و اشیای مفرقی و سفالی زیادی از داخل گورها بیرون می‌آید. ادامه کاوش‌ها بر عهده میرعابدین کابلی و پس از او نصیر اسکندری می‌افتد و این بار محلات مسکونی و کارگاه‌های صنعتی این شهر 5000 ساله پیدا می‌شوند. محل زندگی مردمانی که به کشاورزی، سفالگری و فلزگری مشغول بودند. اما چطور در این کویر بی آب زندگی می کردند؟ راز زندگی آنها اینجاست. کوه سیرج با آب و هوای معتدلش که در کنار چالتکاب قرار دارد. اینکه چرا این منطقه ناگهان خالی از سکنه شده را نمی‌دانیم، اما مشخص است که صنعتگری و تجارت در آن به اوج رسیده بود. این را از اشیای کشف شده در آن فهمیده ایم، به خصوص این مهر استوانه‌ای که نشان دهنده رواج مدیریت در این شهر کهن است. در میان تمام این اشیا این درفش یا پرچم باستانی بیشترین توجه ها را به خود جلب کرد. پرچمی ساخته شده از ورقه مفرقین به طول و عرض 23 سانتی متر که بر اثر گذر زمان به رنگ سبز درآمده. این ورقه به میله‌ای نصب شده که بر بالای آن تندیس عقابی است. روی ورقه نقشی است از فردی با موی بلند که بر صندلی نشسته. نقش او عامدانه بزرگتر از دیگران در این تابلو قلمزنی شده و احتمالاً پادشاه یا رهبری بوده. این فرد دست چپ خود را برای گرفتن شیئی که احتمالاً جام است دراز کرده، جامی که در دست فرد دیگری است. 4 زانو نشسته در روبروی او که احتمال دادند یک زن باشد. در کنار این فرد یک سبوی سفالین هم نقش شده. پشت سر این زن شخصی سبوی دیگری به زن می‌دهد و زیر پای فرد تخت نشین هم خدمتکاری است که دست خود را بالا آورده. اینجا در پشت مرد تخت نشین هم فرد دیگری را می‌بینیم که چیزی شبیه به عصا در دست دارد و احتمالاً صاحب منصب است. 2 شیر و 1 گاو کوهاندار در پایین تابلو هستند که نمونه‌های آن را بعدها در تمدن هخامنشیان هم می‌بینیم. در قسمت چپ این درفش 1 درخت نخل و در سمت راست 2 درخت ناشناس می‌بینیم که زیر یکی از آنها شکل عجیبی حک شده، شاید معبدی یا باغی است. نقوش گیسباف هم در این تابلو به چشم می‌خورد که نمونه‌ای شبیه به آنها در تمدن جیرفت هم دیده شده. همه این تابلو هم انگار با نور خورشیدی روشن شده‌اند که بر بالای آن نقش شده. به طور دقیق نمی‌دانیم که این پرچم 4500 ساله دقیقاً برای چه قوم یا مردمانی بوده و نقوش روی آن چه معنایی دارد. اما می‌دانیم روزگاری در شهر پرآوازه‌ای به اهتزاز در آمده بود که با از بین رفتن این تمدن بر زمین افتاده و هزاران سال بعدش به دست ما رسیده تا خبر روزگاران قدیم شهرش را به ما برساند.